خوش آمدید دوستا. امروز ما شما یاد خواهد گرفتیم که چطور یک رنگ موتر یا رنگ لباس باشه او را تغییر بدیم در اولا در فوتوشاپ آمده و در بالای لیر یک ادجستمنت لیر هیو و سچوریشن می سازیم. بعدا با این آیکن دست است که از این هر رنگی که می خواهیم او را تغییر بدیم او را انتخاب می نماییم. بعدا سچوریشن بالا میبریم و هیو را هم تغییر میدیم تا بتانیم دیده که چقدر رنگ انتخاب نمودیم ما. بعدا با این اسلایدر را میتونیم که ادجست نماییم که مقدار رنگ چقدر سلکت شده. میتونیم که شما وقتتان نگرفته و بسیار به دقت را سلکت کنین، ادجست کنین. فعلا به خاطر که ویدیو سم به سرعت پیش میرم. وقتی ادجستمنت خلاص شد، اسلایدر هیو و سچوریشن رو 0 می نماییم و اگر اسلایدر هیو را تغییر بدیم رنگ موتر تغییر میخوره بدون که کدام رنگ دیگر را در عکس خراب نماید. و اگر بخوایم که موتر را سیاه بسازیم لایتنس پایین میاریم، بسیار با آسانی لایتنس بالا میبریم سفید میشه و اگر پایین بیاریم پس سیاه میشه. دیدید دوستا که چقدر با آسانی ما تونستیم که رنگ موتر تغییر بدیم. اگر میخواین که قسم آموزش‌های دیگر در بخش گرافیک دیزاین داشته باشین پس چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نموده و صفحه فیسبوک ما را تعقیب نمایید.